افسانه از ویتنام، هدیه کلاغ‌ها. در روزگاران قدیم دهقان فقیری بود که روی زمین‌های ارباب کار می‌کرد و هرچه از این راه به دست می‌آورد در قماربازی از دست می‌داد. او دار و ندارش را باخته و حتی بدهی زیادی هم بالا آورده بود. روزی از روزها دهقان گاومیش ارباب را برداشت تا زمین او را شخم بزند. همین که به سر زمین رسید، طلبکارها ریختند سرش و گاومیش ارباب را برداشتند و با خود بردند. دهقان از بس که ناراحت شد، روی زمین شخم خورده دراز کشید. همان موقع دو کلاغ از آنجا رد می شدند. چشمشان به دهقان افتاد. آنها فکر کردند که جسدی است که بر زمین افتاده، پس به طرف او پرواز کردند تا آن را نوک بزنند و بخورند. آنها روی دهقان نشستند، اما قبل از اینکه فرصت نوک زدن پیدا کنند، دهقان فوری یکی از کلاغ‌ها را گرفت و گفت: من هنوز نمردم که شما می‌خواهید مرا بخورید. حالا به شما نشان می‌دهم که مرده چه شکلی است. کلاغ که دید بدجوری گرفتار شده، به زمان آدمیزاد گفت: ای آدم، اگر مرا آزاد کنی، هدیه‌ای به تو می‌دهم که تمام آرزوهای تو را برآورده کند. دهقان گفت: از این حرفای قشنگ زیاد شنیدم. اگر راست می‌گویی، هدیه‌ات را نشان بده تا قدرت آن را آزمایش کنم. کلاغ دهانش را باز کرد و سنگ کوچکی از آن درآورد و به دست دهقان داد و گفت: بگیر، این هم سنگ جادویی. این سنگ می تواند تمام آرزوهای تو را برآورده کند. حالا مرا آزاد کن. دهقان گفت: اول آرزویی بکنم تا ببینم این سنگ چنین قدرتی دارد یا نه. اگر آرزویم را برآورده کرد، آن وقت تو را آزاد می کنم. کلاغ گفت: پس زودتر آرزویت را بگو و با چشم خودت قدرت جادویی سنگ را ببین. دهقان آرزو کرد که همین الان گاومیش اربابش دوباره پیش او برگردد. آرزو کردن دهقان همان و بازگشتن گاومیش ارباب همان. دهقان فوری کلاغ را آزاد کرد و گاومیش را پیش انداخت و به خانه ارباب رفت و گفت: ای ارباب، گاومیش را تحویل بگیر. من دیگر نمیخواهم روی زمین تو کار بکنم. این را گفت و به کلبه خودش بازگشت و سنگ جادویی را مقابلش گذاشت و گفت: ای سنگ جادویی، برای من قصری بساز که نقش‌های در و دیوارش اژدها و طاووس باشد. قصری زیبا و بزرگ که تا به حال کسی نظیرش را ندیده باشد. دهقان هنوز حرفش را تمام نکرده بود که در مقابل خود قصری بسیار زیبا و بزرگ دید. قصری که حتی در افسانه ها هم نظیرش وجود نداشت. دهقان وارد قصر شد و از زیبایی و بزرگی آن حیرت کرد و باز سنگ جادویی را مقابلش گذاشت و گفت: ای سنگ جادویی، مزرعه‌ای برای من آماده کن که وقتی از این طرفش نگاه می کنم، آن طرفش دیده نشود و پرندگان بزرگ در یک پرواز نتوانند به آخرش برسند. هنوز حرف دهقان تمام نشده بود که شالیزار وسیع و سرسبزی از پنجره قصر دیده شد. شالیزار بزرگی که آن طرفش معلوم نبود و پرندگان بزرگ بر روی آن به پرواز در آمده بودند. دهقان که خیلی ثروتمند شده بود، به فکر افتاد که این همه ثروت بدون زن و بچه به چه دردش می خورد. او که از تنهایی دلش گرفته بود، باز سنگ جادویی را مقابلش گذاشت و گفت: ای سنگ جادویی، آرزو می کنم زن زیبایی داشته باشم. زنی که چشمانی درشت مثل چشم ققنوس و ابروهایی مثل ابروهای پریزاد داشته باشد. هنوز حرف دهقان تمام نشده بود که دختر مرد ثروتمندی که در زیبایی مانند نداشت در برابرش ظاهر شد. مرد دهقان او را به عقد خود درآورد و زندگی خوبی را با او آغاز کرد. زن دهقان انگشت به دهان مانده بود که شوهرش این همه ثروت را از کجا آورده است. کم کم
کنجکاویش گل کرد و با خود عهد بست که هر طور شده متوجه شود که این همه ثروت از کجا آمده است. به همین خاطر به شوهرش خیلی مهربانی کرد. روی حرفش حرفی نمی زد و هیچ اعتراضی نمی کرد. او انقدر مهربانی و نرمش از خودش نشان داد که دهقان هیچ رازی را از او پنهان نکرد و همه چیز را به او گفت الا راز چگونگی ثروتمند شدنش را. روزی از روزها زن غذای خوشمزه که شوهرش آن را بسیار دوست داشت پخت و جلوی او گذاشت و بعد با چرب زبانی گفت شوهر عزیزم، آرزویی به دلم مانده که نمیتوانم آن را به زبان بیاورم. میترسم آن را برایم برآورده نکنی. مرد دهقان همانطور که غذای خوشمزه را میخورد گفت تو فقط کافی است که دهان باز کنی و هر آرزویی داری بگویی. این که یک آرزوست، اگر صدها آرزوی دیگر هم داشته باشی برایت برآورده میکنم. زن از فرصت استفاده کرد و گفت خواسته من زیاد سنگین نیست. من فقط میخواهم بدانم که این همه ثروت را از کجا آورده ای؟ مرد دهقان که سرش گرم شده بود خنده ای کرد و گفت ای بابا، این که چیزی نیست. بعد تمام ماجرا را از اول تا آخر برای زنش تعریف کرد. حتی جای سنگ جادویی را هم به او نشان داد. دهقان بعد از اینکه شکمش را خوب سیر کرد برای سرکشی به مزرعش بیرون رفت. همین که مرد دهقان رفت، زن فوری سنگ جادویی را برداشت و به خانه پدرش برد تا پدرش هم به ثروت زیاد دست پیدا کند. وقتی دهقان به خانهش برگشت دید از زنش خبری نیست. هرچه او را صدا زد خبری از او نشد که نشد. آخر سر رفت تا سنگ جادویی را بردارد و به وسیله آن زنش را پیدا کند، ولی دید که از سنگ جادویی هم خبری نیست. فهمید که کار خود اوست. مرد دهقان حیران و سرگردان به بیابان زد و همانطور که می رفت زار زار گریه می کرد. او رفت و رفت تا به پیر مردی رسید. پیر مرد از او پرسید ای مرد، چرا به این حال روز افتاده ای؟ چرا گریه و زاری می کنی؟ مرد دهقان تمام ماجرا را برای او تعریف کرد. وقتی حرفهای مرد دهقان تمام شد، پیرمرد به او گفت این که کاری ندارد. اگر به حرفهای من خوب گوش بدهی و به آن عمل کنی، خیلی راحت می توانی دوباره سنگ جادوییت را صاحب شوی. پیرمرد این را گفت و دو شاخه پرشکوفه به دست او داد. یک شاخه شکوفه های سفید رنگ داشت و شاخه دیگر شکوفه های قرمز رنگ. بعد گفت اول به باغ پدرزنت برو و شاخه شکوفه های سفید رنگ را در آنجا بکار. آن وقت اتفاقی برای آنها خواهد افتاد و وقتی هم دوباره به پیش تو آمدند از آنها بخواه که شکوفه های قرمز رنگ را بو کنند. آن وقت ماجرا تمام خواهد شد. مرد دهقان که خیلی تعجب کرده بود شاخه های پرشکوفه را گرفت و به باغ پدرزنش رفت و دور از چشم آنها شاخه شکوفه های سفید رنگ را در آنجا کاشت. بعد به خانه خودش برگشت. شکوفه های سفید رنگ فوری رشد کردند و به گل های زیبایی تبدیل شدند و فضای باغ از بوی خوش گل های سفید پر شد. پدرزن، مادرزن و زن دهقان همه فوری به حیاط دویدند و گل های سفید را چیدند و آنها را بویدند. همین که آن گل‌های سفید را بویدند، احساس کردند که صورتشان دارد سنگین می شود. هنوز لحظه ای نگذشته بود که بینی آنها مثل خرطوم فیل بزرگ و بدقواره شد. آنها هاج و واج ماندند و از غصه و ناراحتی شروع کردند به گریه کردند. آنها فکر می کردند که به یک بیماری واگیرداری دچار شدند. هرچه پیش طبیب می رفتند و دوا و درمان می کردند، بینیشان خوب نمی شد. چند روزی از این ماجرا گذشت تا اینکه پدرزن و مادرزن به نزد دهقان آمدند. مرد دهقان وقتی چشمش به بینی آنها افتاد خندش گرفت و هرچه سعی کرد که جلوی خندش را بگیرد نشد که نشد. آخر سر با صدای بلند شروع کرد به خندیدن. پدرزن و مادرزن
به پای دهقان افتادند و از او خواهش و التماس کردند که اگر میتواند بینی آنها را خوب کند. مرد دهقان گفت: اول به دخترتان بگویید که سنگ جادویی مرا پس دهد و بر سر زندگیش بازگردد تا من شما را معالجه کنم. پدرزن و مادرزن دهقان فوری رفتند، دخترشان را به همراه سنگ جادویی آوردند و به دهقان تحویل دادند. دهقان هم شاخه شکوفه های قرمز رنگ را به آنها داد تا بو کنند. آنها با عجله شروع کردند به بویدن شکوفه های قرمز رنگ. در همان لحظه بینی هر ستای آنها به حالت اولش بازگشت. دهقان به همراه زنش در قصرش زندگی آرامی را آغاز کرد و صاحب یک دختر و یک پسر شد. زیبایی دختر و پسرشان زبان زد خاص و عام شد. اواخر عمر دهقان فرا رسیده بود که یک روز او روی ایوان نشسته بود و دشت سرسبز را تماشا می کرد. در همان لحظه دو کلاغ پرواز کنان به پیش دهقان آمدند و روی ایوان او نشستند و گفتند: ای دهقان، دیگر وقت آن رسیده است که سنگ جادویی ما را به ما پس بدهی. هنوز حرف کلاغ ها تمام نشده بود که سنگ جادویی پرید و توی نوک یکی از کلاغ ها جای گرفت. کلاغ ها پرواز کنان از آنجا دور شدند.